سفارت تاجیکستان در روسیه روز 13 اپریل سال 2023 خبر داد که کودک 2 ساله تاجیک روز 9 اپریل در نویه توسن ولایت لنینگراد روسیه از قبط 4 بنا افتاده بود. روز 12 اپریل جان داده است. سفارت با اظهار تسلیت عمیق به خویش و پیوندان طفل ففتیده خبر داد که کنسولگری گنرالی جمهوری تاجیکستان در شهر سنت پتربورگ برای رسانیدن کمک‌های ضروری به نزدیکان و پیوندان ففتیده جهت انتقال دادن جسد به وطن آماده است. طور قبلا خبر دادیم یک کودک 2 ساله از عائله مهاجران تاجیک در شهر نیکولسکوی در نویه توسن ولایت لنینگراد روسیه از تیرزه قبط 4 بنای استقامتی به زمین افتاده است. یک منبع در مقامات حفظ حقوق منطقه به پایگاه خبری نیفسکی نووستی گفت این حادثه ناخوش روز 9 اپریل سال 2023 ساعت 13:50 در یک بنا در کوچه پرومایسکایا به سبب کودک را به نظارت گذاشتن مادرش افتاده است. بنا به اطلاع نیفسکی نووستی پدر و مادر این طفل از تاجیکستان بوده در ولایت لنینگراد اجاره میشینند. آنها باز 2 طفل دیگر سالهای تولدشان 2018 و 2019 دارند.